بسم الله الرحمن الرحیم. درس مغنی باب اول توسط استاد مدرس تهیه شده در سال 1364 هجری شمسی توسط دفتر تبلیغات اسلامی حوزه علمیه قم واحد صوت. بسم الله الرحمن الرحیم. اللهم وفقنا للتفهیم والتفهم والاتمام والعمل. ولما تم هذا التصنيف على الوجه الذي قصدته، جناب ابن هشام در ما قبل که در خطبه خیلی عیب می کند مؤلفین کتب نحویه را، خیلی عیب می کند مؤلفین کتب نحویه را. میگه اینها کتاب ننویسن و بلد نیستن که چجور کتاب بنویسن. کتاب هاشون با اون که باید نوشته شده نوشته نشده، نواقصی در کتاب های اونها هست. اون وقت میگه چون اونها نتوانستن اون جوری که بنویسن، نتوانستن بنویسن، من ابن هشام میگه من در صدد شدم که کتابی بنویسم اونجوری که باید نوشته شود، که عیبهایی که در کتب دیگر درش نباشه. لذا در صدد نوشتن شدم. نوشتم کتاب را، یعنی همین مغنی را، کتابی نوشتم که عیبهایی که در کتب باقی علما هست در این کتاب من نیست. اینو نوشتم و تمام شد. بعد فکر کردم اسمی ایره چه بذارم، اسم این کتاب را چه اسمی بذارم. میگه اسمش را گذاشتم مغنی لبیب. پس بعد از تمام شدن کتاب که مغنی 8 بابه، این 8 باب را نوشتم، کتاب تمام شد. بعد از آنی که کتاب را تمام کردم اسم گذاری کردم. حالا عبارت گوش بدین. ولما، حواس اون جمع باشه، ولما تم هذا التصنیف، و زمانی که تمام شد این تصنیف من، یعنی این کتابی که الان ما میخوایم بخونیم. ولما تم هذا التصنیف على الوجه الذي قصدته، یعنی همونجور که من قصد داشتم همونجور نوشتم که کتاب بی عیب باشه. باقی کتب نحوی ها همش عیب دارن، عیبهاش جلو گفته. على الوجه الذي قصدته و تیسر فیه من لطائف المعارف ما اردته و اعتمدته، و برای ممکن شد از مسائل لطیفه ای که باید شناخته شود، یعنی نحوی باید اونها را بدانه، برای من میسر شد از لطائف معارف، یعنی خدا به ذهن من انداخت، اونها را در این کتاب نوشتم. ما اردته و اعتمدته، یعنی اون لطائف همونهایی بود که من اراده داشتم که بنویسم و اعتماد به اونها دارم که صحیح هست. اینها که تکمیل شد، کتاب تمام شد. لما اینجور سمیته به مغنی لبیب، نام گذاری کردم او را به چه؟ به مغنی لبیب. ماده سما یسمی
دو مفعولی. اشمونی اگر داری برو نگاه کن. اول اشمونی اونجا میگه که ماده سما یسمی دو مفعولیه. گاهی مفعول دومش به نفسه مفعول میشد محتاج به حرف جر نیست، و گاهی مفعول دوم به واسطه حرف جر میشد. آقای منبری ما و شما الذی سمی فی السماء به احمد، سمی فعل مجهول، مفعول اول ضمیرش درش مستتر نائب فاعل سمیه، به احمد مفعول دویمه. اینجا سمیه به مفعول دویم به چه متعدی شد؟ به با. گاه اینجور میشد که ماده سما یسمی که به باب تفعیل برود به مفعول دوم به سبب حرف جر متعدی میشه، و گاهی نه. گاهی محتاج به حرف جر نیست، به نفسه متعدی میشه. یک کسی میگه سمیتو ابنی احمده، ابن مفعول اول، احمده مفعول دوم، با حرف جر هم نمیخواد. پس دوباره تکرار میکنم، این لازمه یاد بگیرید که ماده سما یسمی که باب تفعیله دو مفعولی، گاهی به مفعول دوم به سبب حرف جر متعدی میشد و گاهی به نفسه. حالا اینجا ببینید کدوم قسمت. سمیتهو، ضمیر سمیتهو به تصنیف میخوره. سمیتو این تصنیف خود را به مغن اللبید، این مغن اللبید مفعول دوم است. به چه متعدی شد؟ حرف جر که با. و این قصه واقع شده. من از بس شوخی خیلی کردم، حرف درستم که میگن شوخیه. از یک نفر خیلی فاضل پرسیده شد که مغن اللبید یعنی چه؟ آقا گیر کرد با اینکه معناش خیلی واضحه. میگه سمیتهو به مغن اللبید. مغنی چه صیغه‌ایه؟ اسم فاعل باب افعال اضافه شده به لبید. اسم فاعل گاهی اضافه می شود به فاعل خودش، اونو میگن صفت مشبهه. گاهی اضافه می شود به مفعول خودش، اونو میگن اسم فاعل. اینو در فیقی خونده ای. صفت استحسن جر فاعل معنی بها المشبهت اسم فاعل. اسم فاعل اگر اضافه شد به فاعل خودش، اینو میگن صفت مشبهه. اگر اضافه شد به مفعول خودش، اونو میگن اسم فاعل. حالا این مغنی اضافه به مفعول خود شده، پس مغنی اسم فاعل است. علامت مفعول در فارسی صرف یادت چیه؟ در آخرش چه باشه؟ را. مغن اللبید یعنی بی نیاز کننده شخص عاقل را، که عاقل را این کتاب بی نیاز می کند. از چه بی نیاز می کند؟ عن کتب الاعاریف. این کتاب هر کس بخوانه عاقل باشه، این عاقل را این کتاب بی نیاز می کند از کتبی که در علم نحو نوشته شده است. یعنی همین بخواند مجتهد نحو میشه. سمیته نامیدن اون تصنیف خود را. به چه نامیدی؟ به مغن اللبید عن کتب الاعاریف.
نامیدم بی نیاز کننده عاقل را از چه بی نیاز کننده؟ از کتب اعارید، یعنی کتاب های نحو دیگر نمیخواد بخونه، همه را بخوند میشد مجتهد فی النحو. خب خوب دقت کن آدم. و خطابی بهی، میگه من الان که این مطالب را میگویم خطاب من به هر کس نیست، خطاب من به این مطالبی که میگویم و خطابی بهی به این مطالبی که در این کتاب می‌نویسم به من ابتدأ فی تعلم الاعراب، خطاب من به کسی که تازه میخواد نحو بخوانه، به اون میگم که آقا جون این کتاب را بخوان که تو را بی نیاز میکند از کتب نحو دیگر، حساب نخوندی با سواد بشی. چنین گوید ابو نصر فراهی کتاب من بخون گر علم خواهی. میگه من این حرفا را برای کسی میزنم که تازه میخواد علم نحو یاد بگیره، به او میگم که این کتاب تو را بی نیاز میکند از باقی کتاب ها. و خطابی بهی، و خطاب من به این که میگم اسم این کتاب مغنی اللبیب عن کتب الاعاریبه، به این خطاب من به این لفظ چیه؟ لمن، برای اون کسی که ابتدأ فی تعلم الاعراب، که میخواد تازه اعراب یاد بگیرد. اعراب یعنی علم نحو، زیر اعراب بنویس. لمن ابتدأ فی تعلم الاعراب و لمن استمسک منه به اوثق الاسباب. از حال درس کنم. فمن استمسک بالعروة الوثقى، بعد چیه؟ لن فسام لها. میگه کسی که متمسک بشود به حلقه وثقا. وثقا چه چیه؟ بگو مؤنث، مذکرش چیه؟ اوثق. حالا فرض کن من شما میخوام بریم بالا، اونجا یک حلقه آویزون کردن، به حلقه دست میگیریم میخوام بریم بالا. اگه حلقه سست باشه تا ما خواستیم قوت کنیم بریم بالا کنده میشه، کنده شد میخوریم زمین، یک جایمون میشکنه. حالا کجا میشکنه او بمونه. اما اگر حلقه قوی باشه، حلقه قوی باشد، سنگ میزنیم به اون حلقه، استمسکه سنگ میزنیم میریم بالا، کنده نمیشه. جلو من استمسک بالعروة الوثقی را بلدی بخوانی؟ جلوش چیه؟ جلوش تا برسیم به همین من استمسکه. فمن یکفر بالطاغوت و یؤمن بالله فقد استمسک بالعروة المحکم. پس وثقا مؤنث، عروة مؤنثه، شیطانی داره. کسی که به طاغوت کافر شود و به خدا ایمان بیارد، استمسک یعنی چنگ زده است به حلقه وثقا، یعنی حلقه ای که کنده شدنی نیست. لا انفصام لها، انفصام ترک را میگن، درز را میگن. میگد وقتی که کسی ایمان به خدا بیارد و کفر به طاغوت داشته باشد،
این تنگ زده است به حلقه محکم که لن فسام لها، درز نداره، کندن نمیشه. خب اون فهمیدیم. حالا اینجا میگه کسی که به این کتاب من تنگ بزنه بهترین اسباب ها را تنگ زده هست، چون اسباب ها قسمه. یک اسبابی که تنگ میزنیم کنده میشه، میفتیم زنیم جامون نیستنه. یک اسبابش اوسط خیلی محکم که بهش آویزان میشیم پایین نمیفتیم. عبارت ببین و لمن عطف بر اون لمن ابتدعه، یعنی خطاب من به کسی که ابتدا کرده در تعلم نحو و خطاب من به کسی که استمسک منه تنگ زده از اون تعلم اعراب به اوسق الاسباب، یعنی اسباب محکمتر همین کتاب منه. باقی ها محکم نیست، اونها را بخونی چندان نحلی نمیشی، این بخونی نحلی میشی. این محکمترین اسباب تعلم نحو است. خب و من الله تعالی استمد الثواب، میگه من از خداوند تبارک و تعالی مدد می طلبم صحیح را. ثواب با صاد یعنی صحیح، یعنی خوب به ذهن من بیاندازد که من مطالب را درست بنویسم و طلب ای که تنگ میزند به اسباب نحویات گرفتم از این کتاب من به اصطلاح استفاده کنه. و من الله تعالی استمد، طلب مدد میکنم ثواب یعنی صحیح را، یعنی مطالب صحیح بنویسم. و توفیق الى ما یحلینی لدیه به جزیل ثواب للذکر مثل حظ الانثیین. حظ نصیب، سهم. 20 پرتقال اینجا آوردن میگن تقسیم کن، حالا 20 نفرن، هر کسی سهمش چند پرتقال میشه؟ یک. اگر 10 نفر باشد هر کی سهم چند تا میشه؟ 2 تا. اگر میگه به مردها 2 حصه زنها بده، فرض کن به زنها نفری 1 پرتقال بدیم، مردها را چند پرتقال بدیم؟ 2 تا. به ذکره مثل حظ الانثیین، یعنی برای مرد مثل 2 نصیب زن است. حظ سهم در ترکه میت وقتی تقسیم میکنن خدا میگه للذکر مثل حظ الانثیین. پس حظ یعنی سهم، نصیب. میگه از خدا میطلبم که به من نصیبی که میده روز قیامت زحمات مرا اجرش میده، نصیب مرا خیلی زیاد بده. عبارت بین حظ ولی نصیب. و من الله تعالی استمد الثواب، از خداوند تبارک و تعالی طلب میکنم ثواب را، این راه صحیح را، مطالب صحیح را. و توفیق اصبر ثواب، و باز طلب میکنم از خداوند توفیق را. توفیق به چه؟ انشاءالله حاشیه میخوانی. توفیق یعنی چه؟ در حاشیه میگه التوفیق توجیه الاسباب الى المطلوب الخیر. این توفیق میگن. مثلا کسی آرزو دارد تعطیلی برای مشهد، خب مشهد کار خیره یا شره؟ خیره. خداوند براش اسباب فراهم میکنه. یکی میاد میگه آقا 1000 تومان بگیر برو مشهد، ما رو هم دعا کن.
این اسباب تهیه شد. خب ماشین نیست، یکی میاد یک ماشین، مثلا من با مثال ها تمام نبندی، یک ماشین کادیلاک به تو میبخشه، اونم ماشین است، اینم اسباب سفره و هكذا بقیه وسائل. اینم میگن توفیق. التوفیق توجیه الاسباب نحو المطلوب الخیر. خیلی یاد بگیر این نکات مطلب را. خب حالا آقا 1000 تومن داد، خود برو مطلب دعا کن، ماشین کادیلاک هم بهت بخشید، شوفرم بهت داد، بعد میگی خب حالا که پول داریم، ماشینم زیر پامون، شوفرم مجانی، بذار بریم لب دریا. این توفیق یا توفیق نیست؟ گفتیم توجیه الاسباب نحو المطلوب الخیر، یعنی متوجه کند اسباب را به طرف چیزی که خیره. شما پول گیرت اومده، ماشینم گیرت اومده، شوفرم گیرت اومده، اگر رفتی طرف مشهد میگن خدا اینو توفیق داد. اگر نه رفتی لب دریا، اونجا که لخت میشن زنا و دخترها و علیه السلام ها، ای آقا این کنترل را بری چه خوبه، اونا بلدن چکار کنن. خلاصه اینجا میگیم خدا اینا توفیق داده یا بدبختش کرده؟ بدبخت شد. پس توفیق توجیه الاسباب نحو المطلوب الخیر. حالا میگه من از خدا توفیق میطلبم که چه کنه خدا با من. عبارت دین و توفیقه گفتم عطف به الثوابه، یعنی من مدد میطلبم راه ثواب را و توفیق را به سوی چه؟ الی ما یحزینی لدیه بجزیل الثواب، یعنی مرا بکشاند به یک چیزی که به من نصیب بدهد روز قیامت. که بده به من؟ اونایی که باش قبار میدارن اون خدا به من بده یا ثواب عظیم بده؟ ثواب عظیم. این توفیقه. ولی من زحمت بکشم کتاب بنویسم، روز قیامت خدا ورد داره تو سر بزنه بگه پدر سوخته این چیه تو نوشتی آخر؟ اینا چیه نوشتی؟ غیبت مردم، تهمت به زید، فوت به عمر. میگه جوری بنویسم که اونجا نصیب من جزیل الثواب بشود. این توفیق را میخوام. نتیجه بنویسم که روز قیامت خدا مرا خفه کنه، چشمام در بیارد. اینا چی بود نوشتی؟ همچه توفیقی از خدا میخوام. توفیق الی ما، یعنی الی چیزهایی که یحزینی نصیب بدهد به من، سهم بده به من، لدیه در نزد خودش خدا چه سهم بدهد؟ به جزیل ثواب، ثواب بده، بهشت بده، حور و قصور بده، لحم طیر مما یشتهون بده، نه اینکه زقوم بده بگه برو اون داخل اونجا بخور. چرا این کارا رو کردی؟ چرا این کتاب نوشتی؟ برای چه نوشتی آخر پدر؟ بی حیا چرا نوشتی؟ خب به جزیل ثواب. و ایاه اسأل ان یعصم القلم من الخطأ و الخطأ. یکی از بزرگان بگه ما که عادی شدیم چه کار کنیم؟ بگه باید گفت نگم مریض میشم، واقعا مریض میشم. حواله ای در نجف میدهند به طلبه ها، اونایی که نجفی هم میدونن. می‌نویسد اگر انسان یک نفره، می‌نویسد که جناب فلان خباز به جناب عاشق فلان نیم کیلو نان بده. میگه نیم کیلو. اگر عیالم دارد 1 کیلو، هر نفری نیم کیلو. وقتی دکان خباز میری نیم کیلو را 2 تا نون میده، 2 تا، 1 کیلو را 4 تا، کیلو 7 نانه. این نوشته که این نیم کیلو بده و 2 تا نون میده.
نیم کیلو بنابراین که کیلو 7 تا نان باشه چند تا نان میشه؟ 2.5. 1 کیلو 7 تا میشه 4 تا میده. من یک وقت رفتم بهش گفتم آقا ما کذب لسانی شنیده بودیم لعنت الله علی الکاذبین، یعنی تکلم کنه دروغ، اما کذب کتابتی نشنیده بودیم. تو اینجا نوشتی که نیم کیلو نون بده، اینجا میری 2 تا نون میده، نیم کیلو 3.5 میشه. نوشتی 1 کیلو بده، اونجا در میاد 4 تا نون، کیلو 7 نونه. میگه من به خدا پناه میبرم از این کار که چیزی بنویسم که دروغ باشد. پس هم پناه به خدا ببر، مبادا کتابی بنویسی همش دروغ، تهمت، افترا و بعضی جهات دیگه. عبارت دیگه و ایاها اسألو، تقدیم ما حق و تأخیر فی الحاصل. میگه فقط از خدا سوال میکنم، چون اون میتونه این کارو بکنه. زید و عمر نمیتونه مرا محفوظ نگاه داره، بلکه مرا ترغیب میکنه به دروغ نوشتن. میگه من فقط از خدا میطلبم که او جلو مرا بگیره که قلم من کج نروه. و ایاها اسأل، و خدا را سوال میکنم فقط. چه سوال میکنم؟ ان یعصم یا یعصم القلم من الخطأ و الخطل، نگه دارد قلم مرا از خطا و اشتباه و از خطل هرزگی نوشتن. آخه تو اینو نوشتی که فلانی کنین و کنانه و او در واقع نیست، این روز قیامت خدا کتاب باز میکنه. میگه بخون چه نوشتی؟ و نوشته که زید دزد است و زناکار است و فلان. فوراً خدا از گلوش میگیره، فشار میده، میگه چرا نوشتی این آخه؟ چرا بر این مسلمان بردی؟ میگه خدا باید مرا حفظ کند که همچی چیزی ننویسم. و ایاهو اسأل، و اون خدا را سؤال میکنم ان یعصم القلم، این که نگهداری کند قلم را. اسمت یعنی نگهداری از معصی. ان یعصم القلم، حفظ کند قلم مرا من الخطأ و الخطل و الفهم، بر قلم حفظ کند قلم مرا و حفظ کند فهم مرا. از چه حفظ کند؟ من از زیغ و زلل، از خارج. اون آیه را اگر همش کامل بلدی، من بعدش بلدم اگر کامل یادم نیست. هن ام الکتاب، جلوش داره محکمات و اخر متشابهات. قبلش چیه؟ کسی بلد نیست بخونه؟ میگه قرآن من 2 صنف است، محکمات و متشابهات. بعد میفرماید خداوند که این کتاب من که 2 قسم است. اما الذین فی قلوبهم زیغ فیتبعون ما تشابه منه، میگه اونها ای که قلبشون زیغ داره، یعنی قلبشون شرکینه، قلبشون کثیفه، قلبشون مریضه. اما الذین فی قلوبهم زیغ فیتبعون ما تشابه منه، همش میرن آیات متشابه را برخ مردم میکشن. با این که آیات متشابه آخر آیه میگه لا یعلم تأویله الا الله، بعدش چیه؟ والراسخون فی العلم. متشابه در درسای دیگه من خیلی بیان کردم. متشابه اون کلامی که ظاهرش مراد نیست، تأویل داره، اون تأویلش مراد است. و اما الذین فی قلوبهم زیغ فیتبعون ما تشابه منه،
متابعت میکنن آیاتی را که تشابه هست، یعنی ظاهرش مراد نیست، این همون ظاهر را به رخ مردم میکشه، میگه قرآن چنین فرموده، اون ظاهرش میگیره، تعویلش نمیگه که تعویل این آیه چیه. آقای سنی به مریداش میگه آقایون مرید ما خدا جسم است، میگن به چه دلیل؟ میگه خودش فرموده است ان الله علی العرش استوى، خود قرآن گفته که خدا روی تخت نشسته، تازانو پرباد مثل شاهنشاه مملکت. اما من بیچاره چه میفهمه که این آیه متشابه هست، این مراد نیست، تعویل داره، تعویلش نمیگه تا مردم را گمراه کنه. لذا قائل میشن که خدا جسم است و این مسئله شوخی نمی کنن. بعد از نماز به لغت افغانی ما سنیا لغت خاصی دارن، نماز که خون تموم شد از جمله تعقیبات به لغت خودشون میگه خدایا دیدار خود را نصیب ما کن، گریه میکنه. میگیم بابا آخر خدا دیده نمیشه، میگه تو کافری رافضی، قرآن میگه خدا دیده میشه، تو دیده میشه. میگه خدا خودش میگه من در قیامت روی تخت نشستم. خب میبینیم روی تخت نشسته، تاج سلطنتم به سرش، خواهد تو سرت با این معنا. پس مقصودم اون اما الذین فی قلوبهم زیغ، اونایی که دل چرکین دارن، دل کثیف دارن، قلب مریض دارن، همش عقب اینجور آیه ها میگردن، همون ظاهرش میگن به مردم، تعبیرش یا نمیدانه یا میداند مقصودش تعبیر نیست، میخواد همین ظاهر به خورد مردم بده. لذا ایشون هم دعا میکند خدایا مرا حفظ کن از زیغ، قلب چرکین به من نده که من مطلب را برخلاف واقعش بنویسم، حفظ کن مرا. والفهمه گفتم اساس بر القلمه، ان یعصم القلم من الخطأ والخطل، والفهمه یعنی یعصم الفهمه من الزیغ والزلل. زلل دیگه معناش خیلی واضحه، مثلا میگن لخشید، اینجا میگن لیز خورد، پا روی پشت خربزه گذاشت لیز خورد، اونجا افتاد، بعد ماتعتش فلان شد. زلل اینه میگن. میگن من از خدا میطلبم که مرا حفظ کند از دل چرکین که مبادا برخلاف اونی که هست بنویسم، و از لغزش در مطالب که مبادا به غرضی از اغراض مطلب را جور دیگه کنم که تا مطلب به من پیش بره. اینه جواب سؤال مقدر است. میگه تو چرا از خدا اینا را سؤال میکنی؟ اسمت از خطا، اسمت از خطل، اسمت از زیغ، اسمت از زلل. میگه چون او کسی است که اگر هر کس سؤال کند بهش میده. انه علت سؤال حصری، که چرا از خدا سؤال میکنی، از کس دیگر سؤال نمی کنی. میگه انه اکرم مسئولین، اون بهترین مسئول است، ناامید نمی کنه، لذا از او سؤال میکنم. اما باقی ها ازش برم سؤال کنم، میگه فعلا دستم خالی، ولی فردا بیا. فردا میریم آقا، میگه دیر اومدی، بود دادم به فلانی، همه سردوانی، خدا نه، تا به اسم میگیم دیگه بگیم کریمتر مسئولی خدا. انه اکرم مسئولین و اعظم مأمولین. مأمول آقای زید مأمول منه که اگر پول خواستم در خونش برم به من میده. بکر هم مأمول منه، اونم ممکنه. خدا هم مأموله. میگه او دوتا درد بخور نیست، فقط
این معمول که خدای اعظم است و بزرگ شأن است، لذا تنها از این سوال میکنم، اونا سر میدونن و اعظم معمولین و هو حسبی. حسب را میگن به معنی کافی، یعنی همون خدا کافی مرا، همون بس است. در خونه دیگرها چرا برم؟ یک روایت دارد، اینم گوش بدین، از من مدرک نپرسین آقا، اینقدر چیزا تو مغز مایه که همه قاطی شده. روایت دارد که حضرت موسی سلام الله علیه میرفت سمت کوه طور با خدا مناجات کنه. یک جوانی رسید گفت آقا موسی کجا میخوای بری؟ و میرم پیش خدا. گفت تو کاره میری اونجا؟ گفت آخه من پیغمبرم، پیغام میبرم پیغام میارم. گفت تو پیغمبری؟ گفت بله. گفت برو به خدا بگو درست میکنی یا رسوات کنم؟ حضرت موسی گفت فلان فرسه این چه عرضیه؟ گفت تو خدا رسوات میکنی؟ گفت به تو کاری نیست، تو وظیفت ادا کن، پیغام را ببر. حضرت موسی آمد تو رو کارایی که داشت تموم کرد، خواست برگرده. خدا گفت یا موسی چرا به وظیفه عمل نمی کنی؟ گفت چه وظیفه؟ او پیغامی برای من فرستاده چرا نمیگی؟ موسی گفت والله خجالت میکشم. گفت خجالت نداره، تو بر رسولان پیام باشد و بس، تو پیغام برسون. گفت تو که میدونی چه گفته؟ گفت بگو. گفته درست میکنی یا رسوات کنم؟ گفت برو بهش بگو خواهش میکنم رسوا نکن، چشم درست میکنم. حضرت موسی برگرد. این جوان گفت ها چه شد؟ والله گفتم و قصه اینجور شد که خدا خواهش کرد که من رسوا نکن، من درست میکنم. گفت کارش ندارم. بعد حضرت موسی گفت چه جور رسوا میکردی آخری را؟ خدا چطور رسوا میکردی؟ گفت خدا مرا خلق کرده، جون داده، آدم زنده نون میخواد، لباس میخواد، کفش میخواد، هیچی ندارم. اگر ندم میرم در خونه زید و عامر، خدا رسوا میشه. میگم پس چرا این خلق کردی؟ این رسوا میشه. حالا اگر کسی معتقد باشه، استاد ما رضوان الله علیه خیلی تصریح میشه، زیاد میگفت روایت داره، ایشون میگفت من خودم ندیدم، میگفت کسی که به این آیه قرآن برخورد کند، روایت داره، و بعد از اون از غیر خدا توقع چیزی داشته باشد، به این آیه ایمان نیاورده. الیس الله بکاف عبده. خدا میگه من کافی نیستم، از من نمیطلبی، میری در خونه فلانی. میگه کسی که این آیه رو خونده باشه و بعد اطمینان به خدا نداشته باشد، ایمان به این آیه نیاورده. من ناچار یک مطلبی میدم ولو سر خود من، چاره نیست. من یک شبیهی خواستم عروض کنم در همین قم، و این شبیه رو خیلی خاطرش من میخوام. من چون 4 تا عیال داشتم، این از یک عیالی که خیلی فوت کرده مادرش. گفت آقا جون 10 تومن به من ندی، من از خونه بیرون نمیرم. خدا میداند 10 تا 100 تومنی قدرت نداشتم. حالا چه کنم با این؟ همون روز آمدم در مسجد امام صادق، یک آقایی که ابدا احتمال درباره این شخص نبود. اون زمان ماشین نداشتم. گفت آقا ماشین هست بریم منزل بشم بفرمایید. نزدیک منزل رسیدیم، در آورد پاکت. گفت این از فلانی برات فرستاده. این از آقا فعلا من اگر میرسم در خونه فلان آیت الله و خدا رسوا میشد. تو دختر به من دادی، دخترم همچه تقاضایی داره و خودت باید درست کنی، لذا درست کرد. لیکن این عقیده در هر کس در هر حالت نیست. حالاتی در انسان پیدا میشد این عقیده میاد، خدا میگه بفرما. لذا میگه و هو حسبی، میگه خدا مرا کافی و نعم الوکیل، و خوب وکیلی هست، هر چه بخوای کار میکند. خب آب الاولو فی
تفسیر المفردات و ذکر احکامها و اعنی. از خاله درس کنم آقا. لفظ مفرد در اصطلاح علم نحو آقای صادقی هم که بیرون بگه جاسوس خبر نداشت. لفظ مفرد در علم نحو تقریبا 11 معنا داره که 4 تاش من میگم، باقی رو خودت پیدا کن. در باب مبتدا و خبر میگه و مفردن یأتی و یأتی جمله. اینجا مراد از مفرد یعنی که مقابل جمله. در باب ندا میگه منادای مفرد معرفه مبنی علی ما یرفع به می شود. اونجا مراد از مفرد چیه؟ نه مقابل مضاف شبه مضاف. این دو معنا. در باب لائنة جنس میگه مفردتا یأتی او مکرره. مراد از مفرد چه شد؟ مقابل مکرر. درست شد؟ را به نیابتی در اسماء 6 میگه اعرابش به حروف است اگر مفرد باشه. اینجا مفرد مقابل چیه؟ احسن. پس تقریبا 11 معنا داره در علم نحو لفظ مفرد. یکی این است که الان میخوانیم. عبارت ببینید: الباب الاول فی تفسیر المفردات. میگه باب اول از این کتاب در تفسیر مفردات است. زیر تفسیر بینید توضیح. باب اول در توضیح مفردات است و ذکر احکامها اساس بر تفسیر. یعنی الباب الاول فی ذکر احکام اون مفردات. میگیم آقای ابن هشام مفرد 11 معنا داره، مراد کدومه؟ و اعنی، مراد من از مفرد و اعنی بالمفردات الحروف. مراد من از مفردات حروف است و ما یتضمن معناها من الاسماء و ظروف. پس مراد من از مفردات یعنی حروف را بیان میکنم. من و لها معانم الال انتهای الغایه. فیل ظرفیه که حروف را بیان میکنم و هر چیزی که شبیه حروف است که به سبب شباهت حرفی مبنی شده است، اونها را مفردات میگیم. خوب دقت کن. پس این مفرداتی که الان گفتیم، مفرد باب منادا، مفرد باب لائنة جنس، مفرد اسماء 6، این از اونها هیچ کدام نیست. پس از ما اگر بپرسن که مفرد در اول مغنی چیه، میگیم مراد حروف و چیزی که شباهت به حروف داشته باشد، که ظرف باشد، مثل بعدو ظرف است و مبنی شباهت به حروف داره، که اسم باشد مثل من و ما موصوله شباهت به حروف دارن، مبنی هستند. پس این یک معنای مفردات است. و اعنی بالمفردات الحروف، و قصد میکنم من به مفردات حروف را و ما یتضمن معناها و اون چنون چیزی که متضمن معنای حروف است و مبنی می شود. اونی که متضمن چیه؟ من الاسماء و ظروف. اسمهایی که متضمن معنای حرف است
ظروفی که متضمن معنای حرف است. اسما مثل من، مای موصوله، اسم اشاره بنابراین که مبنی باشد اینا اسمن. ظروف مثل لفظ بعد، لفظ قبل که در یک صورت مبنی میشه چون متضمن معنای حرف است. من الاسماء و الظروف فانها، این خیلی رفقا از من زیاد شنیدن که حصر دلیل میخواد. حصر بلا دلیل غلطه. مثلا 6 امامی امام را منحصر کرده در 6 نفر تا حضرت صادق امام چندمه؟ تا حضرت صادق، بقیه را قبول ندارن. 7 امامی امام را حاصر کرده تا حضرت موسی بن جعفر، حضرت رضا را قبول نداره. 12 حاصر کرده امام را در 12 نفر، بیشتر را قبول نداره. میگیم دلیل اینها چیه؟ 6 امامی باید دلیل خدا بگه که چرا منحصر کردید تو در 6 نفر. 7 امامی دلیل خود را بگه که تو چرا منحصر کردید در 7 نفر. 12 نفری 12 اینم دلیل خدا بگه. تو به چه دلیل میگی 12 نفره؟ ما این باب اول را منحصر کردید در مفردات، یعنی حروف و هر چه که شبیه حروفه. چرا در اینها منحصر کردید؟ میگه چون اینها محتاج به توضیح است. علت حصر این است فانها المحتاجة الى ذالک را بدن به تفسیر مفردات و احکام. یعنی اینها کدوم؟ حروف و ما یتضمن معنای حروف، اینها محتاج به تفسیر و محتاج به ذکر احکام هستند. لذا باقی ها اینجا ننویسیم. فانها یعنی این حروف و ما یتضمن معنای حروف که اسماء و ظروف باشد، محتاجن الی ذالک یعنی الی تفسیر و ذکر احکامشون. وقد رتبتها علی حروف المعجم. حالا که بنا شد که ما حروف را ذکر کنیم و اسمها و ظروف را ذکر کنیم. کدام اسمها و ظروف؟ اونهایی که متضمن معنای حرفن. اینا به ترتیب حروف معجم ذکر می کنم. حروف معجم چند معنا داره. گاهی میگن حروف معجم یعنی حروف نقطه دار. ب نقطه داره یا نداره؟ دال نقطه داره یا نداره؟ دال را میگن مهمل، ب را میگن معجم. این یک معنای معجم. معنای دیگر معجم الف ب ت س ج ح خ برو تا کجا میرسیم؟ یه. اینا را میگن حروف معجم. میگن من ترتیب دادم این مفردات را به ترتیب حروف معجم. یعنی اول در الف بحث میکنم. از الف که فارغ شدم بعد از الف کیه؟ در ب بحث میکنم. از ب فارغ شدم بعدش کیه؟ ت. از ت فارغ شدم س و هاکذا. مراد از حروف معجم اینجا معنا این است. نه معجم یعنی نقطه دار. معجم و مهمل، معجم یعنی نقطه دار، مهمل بی نقطه، اون نیست مراد. بلکه به ترتیب الف و ب و ت و س تا آخر که 28 حرف است. خب مرتبتها و مرتب کردم این مفردات و ما تضمن معنای مفردات را علی حروف المعجم. چرا؟ لیسهل تناولها. تناول به معنای دست دراز کردن به طعام است. اینجا معنای مجازیه. لیسهل تناولها یعنی یسهل دسترسی به اونها، فهمیدن اونها. مثلا میخوام ببینیم من چند معنا داره.
به کدوم حرف مراجعه کنیم؟ میم. نون چند قسمه؟ کجا مراجعه کنیم؟ نون. و هکذا لیسهل تناولها. و ربما ذکرت اسماء غیر تلک و افعالا. خب ما ملتزم شدیم که فقط حروف و ما یتضمن معنی الحروف را ذکر کنیم. گاهی پیش آمد می کند از باب الکلام و یجر الکلام غیر اینها را ذکر می کنیم، و الا اساس مبنای ما این بود که همین دو چیز را ذکر کنیم. دو چیز کدامه؟ حروف و ما یتضمن معنی الحروف. لکن گاهی از باب الکلام و یجر الکلام یک چیز را ذکر بکنیم که نه از حروفه و نه از ما یتضمن معنی الحرف. میگن چرا اینو ذکر میکنی؟ میگن لمسیس الحاجت الیه، یعنی الکلام یجر الکلام میشد ناچار اونو باید ذکر کنید. یک کتابی چاپ کردن 2 جلد من خریدم، الکلام یجر الکلام. کتاب دزد قاضی هم که نخوندی کتاب با سواد بشی، اونجا هم الکلام یجر الکلام معنا میکنه. پس گاهی ما بحث میکنیم از غیر این دو. چرا؟ لمسیس الحاجت الیه، بذات کشیدن حاجت ما را به سوی اونها. و ربما ذکرت اسماء غیر تلک، و چه بسا ذکر میکنم اسمها ای را غیر از این حروف و ما یتضمن معنی الحروف. چرا؟ و افعالا، گویم بعضی افعال میگویم، ما بنابود حروف و اسما را بگیم، به مناسبت افعال را گاهی ذکر میکنیم. چرا این کار میکنیم؟ لمسیس الحاجت الی شرحها. مسیس یعنی کشیدن، بذات کشیدن حاجت ما را به سوی او، الی شرح او. خب حالا گفتیم به ترتیب حروف معجم. اول که را باید ذکر کنیم؟ الف را. حرف الالف اضافه چند قسمه؟ چطور؟ نه اضافه معنویه بیانیه، اضافه به تقدیر حرف جر چند قسمه؟ یا به تقدیر لام یا من یا فی. حالا حرف اضافه شد به الف، از این 3 قسم کدوم باشد؟ اضافه به معنای من است. عوامل هم اگر یادت باشه میگه علامت من در اضافه که من بیانیه بهش میگوین این است که جایز اگر ما قبل مؤنثه التي هي بگذاریم، اگر ما قبل مذکره الذي هو. حالا حرف الالف وسط مضاف و مضاف الیه من بیانیه، مثل خاتم فضتین. حالا شما بیار التي هي را اگر حرف را مؤنث میدانی، الذي هو بیار اگر چه میدانی؟ مذکر. بگو الحرف التي هي الالف، الحرف الذي هو الالف. حرف الالف. یک کلمه دیگه هم باید بگیم. اینا رفقا خیلی از ما شنیدن، لکن چه کنیم که همه نشنیدن؟ استعمال مفرد در لغت عرب بلکه در جمیع لغات دنیا غلط است. مفرد مقابل جمله. اگر یک جایی مفردی دیدین، مفرد مقابل جمله، باید او را جمله درست کنیم. حالا حرف الالف این مفرد جمله نیست، اینو چیکارش کنیم جمله شوه؟ یا مبتدایی قبلا تقدیر میگیریم یا خبری بعدش تقدیر میگیریم یا فعلی قبلا تقدیر میگیریم. حالا ما بخوایم مبتدا تقدیر بگیریم، میگیم الاول حرف الالف. الاول مبتدا، حرف الالف چه شد؟ خبر، جمله شد.
حالا خبر میخوان تقدیر بگیریم، میگیم ها هنا حرف الالف، ها هنا خبر مقدم، حرف الالف مبتدا مؤخر. یا از کرو تقدیر میگیریم، از کرو حرف الالف، اینجا حرف را نصب بده، باز میشه جمله. این هم یک مطلبی بود که رفقا خیلی از ما شنیدن. الالف المفردتو تأتی علی وجهین. اینا رو یاد بگیر. آقا گفتم که ما مغنی رو چند هفته ای باید من یواش یواش بخونم تا آشنا بشیم به عبارت مغنی. گفتیم مفرد تقریبا چند معنا داره؟ 11 تا. الالف المفردتو یعنی چه؟ 11 معنا داره. اینجا بفرما مفرد در مقابل مرکب. بهتر واضحترش میخوای بگی، بگو مفرد به معنای بسیط لا مرکب. یعنی الفی را میخوانیم که تنها یکیه، الفش بسیط، مرکب با چیزی نشده هست. الف ب ت تا آخر. مرحوم رضی میگه وقتی الف بره می‌نویسن، اما جزوا رو برو نگاه کن ها، اما جزوا تو بازار میفروشن یکی 5 تومن 4 تومن برای بچه ها. الف ب ت س ج ه خ دال زال ی، پشت یه میسد لام الف لا. اینجا میسد، اینجا دیدی اینجا میسن لا. مرحوم رضی میگه که چرا اینو نوشتن؟ میگه میخوان به ما بفهمانن که اونی که در اول میگه الف ب ت، اون میگه همزه و همزه قابل حرکت هست. زیدون، کسر، او زن. او همزه قابل حرکت هست. آخر لا را که منویسن، یعنی این الف لا، این الف است و حرکت دادنش محال است، لذا باید به چیزی وصل بشود، چون تنها خودش قابل تلفظ نیست. الف در مقابل همزه ساکن است از اصل خلقتش. این که ساکنه تا به چیز دیگر وصل نشود میشه تلفظ کرد یا نمیشه؟ نمیشه. الف همیشه ساکنه. لذا اونهایی که استاد کار بودن، بعد از اینکه یا که آخر حروف معجمه تمام میکنن، بعد میگن لام الف لا. لا الف به که تصویر؟ لا. اینو میخوان حالی کنن که فرق بین همزه و الف این است که الف قابل حرکت نیست، محال حرکت پیدا کنه، اما همزه قابل حرکته. ممکنه ساکن شود، ممکنه متحرک شود. امره چه صیغه‌ایه؟ این در صحیح هست و مثال است و مضاعف. این از کدام هفتاد؟ محمود، یعنی همزه. اؤمر از چه گرفته شد؟ باب فعل کجاست؟ نصر انصرویه. اؤمر همزه اولی برای چه آمد؟ از تأمرو میگیریم دیگه. تأمرو تا که اصل مضارع و در زبرش انداختیم، نظر کردیم به مابعد تا ساکن، معتاد شدیم به همزه وصل. همزه وصل در اولش در آوردیم. همزه دویم چه کاره فعل است؟ فالفعل. فالفعل خود دو تا همزه است. اولی متحرک هست یا نیست؟ دومی ساکن هست یا نیست؟ چون هر دو همزه هم قابل حرکت، همزه اول، هم قابل سکون، همزه دوم. اما الف
معروف اون محال حرکت پیدا کند. پس فرق بین الف و همزه این است که الف محال است قابل حرکت باشد، همزه نه، ممکنه حرکت داشته باشد، امر مثل همزه اول، ممکنه ساکن باشد همزه دوم. حالا که اینو فهمیدیم، میگه گاهی اسمها تبدیل میشه، الفی که محال متحرک شود اون گاهی همزه بهش میگن، همزه ای که قابل حرکته او را الف بهش میگن. این خیلی واجبه بدانید تا از این بحث ما بیرون برویم، از بحث الف. دوباره تکرار کنم، حالا که فرق بین همزه و الف را فهمیدیم، فرق شد همزه هم قابل حرکته هم قابل سکون، الف محال متحرک شود. حالا گاهی اسمها تبدیل میشد، به همزه میگن الف، به الف میگن همزه. اینو داشته باش که تا آخر بحث حرف الالف به این محتاج میشویم. عبارت دین الالف المفرده، مفرده را معنا کردیم یعنی بسیط، یعنی مرکب از دو حرف و سه حرف نیست، فقط یکیه، هم یک الفه. تأتی علی وجهین، این الف مفرده در لغت عرب می آید به دو وجه، یعنی دو تا الف داریم، علی وجهین یعنی دو الف داریم. احدهما ان تكون حرفا ينادى به القریب، یکی از اون دو الف الفی است که از حروف ندایه، عوامل خوندی، یا ایا حیا ای، آخرشیه همزه. پس این یک الف که در لغت عربه. الف دوم همزه استفهام، زیدون فی الدار همزه استفهام. پس الف مفرده یعنی بسیطه در لغت عرب می آید به دو وجه. گاهی الف در لغت عرب حرف نداء، گاهی در لغت عرب حرف استفهام است. خوب دقت کن آجون. تأتی علی وجهین، احدهما یکی از اون دو وجه، ان تکون این که بوده باشد، حرفا که ینادا به القریب، که کسی که نزدیکه همزه میگیم، آقا اینجا نزدیکه، میگیم ازید چون اینجا نزدیکه. یک مقدار دورتره، نه خیلی دور، نه خیلی دور، اونجا همزه نمیاد، حیا میاد، عوامل همچه میگن، حیا میاد. خیلی دوره، اونجا حیا و حیا نمیاد، یا می آید. اینا اسرار لغت عرب است. پس خلاصه میگه این همزه ای که حرف نداء فقط در قریب استعمال میشه، در متوسط در بعید استعمال نمیشه. همینی که نزدیکه میگیم ازید، اما اونی که دوره نمیتونیم بگیم ازید. خیلی دقت کنید، چند روز معطل میشین تا آشنا بشین با حرفای ابن حسام. حالا بلنگو، تو بلنگو از تهن اینجا صداش میاد، تو بلنگو میگه ازید، میفهمیم که این زید نزدیک گوینده یا دوره. از همزه میفهمیم نزدیک است. پس خود همزه میفهماند که منادا نزدیکه، ولی او تو مناره میگه ازید. ما که مغنی خونده این میفهمیم همزه برای نداء قریبه. وقتی میشنویم که تو مناره میگه ازید، میتونیم بفهمیم زید نزدیک گوینده یا نمیتونیم؟ یقینا میتونیم. خب میفهمیم.
این بنابر فتوای ابن هشام حرفا ینادا به القریب كقوله افاتم مهلا بعد هذا التدلل. شعرای عجم غیر عرب، ترک، فارس، افغانی، پاکستانی، همه عجمن. اینها غالب اشعار خوب را از عرب ها گرفتن، چون عرب ها آزاد مطلق بودن. افسانه هم داره، حالا حقیقت داره و ممکنه بعضی نوشتن. عرب در اون بیابان نه پاس داره که از او بترسه، نه پرتقال فروشیه که زن و بچهش داد بداد کنن که پرتقال میخواییم، اینم پول نداره. فکرش مختل نیست. نکاتی میگوید خدا میداند. بعد نکات عرب گفته است که غیر از قرآن و نهج البلاغه هم که نکاتی پیدا نمیشه. فکرش مختل نیست. نکاتی میگوید خدا میداند. بعد نکات عرب گفته است که غیر از قرآن و نهج البلاغه هم که نکاتی پیدا نمیشه. حالا این شاعر به خانم خودش میگه چیزی را که شاعر عجم از این شعر دزدیده. شاعر عجم میگه نازنین از درد مردم، ناز تا کی میکنی. اینم میگه افاتم مهلا بعد هذا التدلل. میگه فاطمه خانم ول کن این نازها را، مرا کشتی آخر. تا اینجا فتوا چه شد آقای ابن حسام؟ حمزه برای چه شد؟ مناظره قریب. و نقل ابن الخباز عن شیخه انه للمتوسط. ابن خباز از استاد خود، شیخ به معنی استاده، ابن خباز از استاد خود نقل کرده که این حمزه برای قریب نیست، برای متوسط است. فرض کنیم 1 متر فاصله، بعیدم فرض کنیم 10 متر، سر 5 متر متوسطه. حمزه برای چه شد؟ مناظره قریب. و نقل ابن الخباز عن شیخه انه للمتوسط. ابن خباز از استاد خود، شیخ به معنی استاده، ابن خباز از استاد خود نقل کرده که این حمزه برای قریب نیست، برای متوسط است. قریب فرض کنیم 1 متر فاصله، بعیدم فرض کنیم 10 متر، سر 5 متر متوسطه. ابن خباز از استاد خودش نقل کرده که حمزه برای متوسطه، نه برای قریب. خب فتاوای مجتهدین که شب روز اختلاف دارن با هم. ابن حسام میگه برای قریبه، استاد ابن خباز گفته برای متوسط. حالا تقلید کدوم بکنیم؟ اعلم. حالا ببینیم اعلم کیه. و نقل ابن الخباز عن شیخه که نقل انه للمتوسط. ضمیر انه را بزن به الف، ان اون الف برای متوسط است. بذار یک کلمه دیگه بگیم. جناب رضی میگوید، خوب دقت کنید اینها را، که گاهی حرف اسم میشه. وقتی که حرف اسم شد، معرف چند تاست؟ این میشد معرفه. معرف 6 تا هست. خب این که اسم شد، معرفه شد، کدوم یکی از معارف میشد؟ میگه علم. من و لها معانن. این ضمیر لها به من برمیگرده و قانون این است که از ضمیر لا یعود الا الی الاسماء. ضمیر به حرف بر نمیگرده، به فعل بر نمیگرده. این ضمیر که به من برگشت، این من حرفه یا اسمه؟ اسمه برای اون من جاره ای که درش بس میشه. حالا که اسم شد،
ضمیر مؤنث بهش برگشته. چرا؟ به اعتبار کلمتون، به اعتبار لفظتون. گاهی ضمیر مذکر بهش برمیگرده. چرا؟ به اعتبار لفظون، لفظ بیتا. لفظتون با تا مؤنث میشه، لفظون بیتا مذکره. اونجا گفت الالف المفردتو، صفتش مؤنث آورد یا نه؟ چرا مؤنث آورد؟ به اعتبار کلمتون یا لفظتون. انه اینجا ضمیر میزند به همون الف. ها؟ چرا مذکر آورد؟ لفظون. و نقل ابن الخباز عن شیخی، که نقل کرده ان اون الف للمتوسط و ان الذی للقریب یا، گفته اونی که برای منادای قریبه یا است، نه همزه برای منادای متوسط است. خب فتوا مختلفه. و هذا خرق لاجماعهم، چند روز قبل در معالم خوندیم اینا. اجماع آقا دو قسمه، یک اجماع در مسائل شرعیه، یک اجماع در صنایع. در بناها همه اجماع دارن، هرچه بنای توی قومه اجماع دارن که فلان کار را در بنای خود نکنند. این اجماع صنعتی. نجارها اجماع دارن که فلان چیز را نسازن، این هم اجماع صنعتیه. نحوی ها اجماع کنن بر این که همزه برای قریب است. اون وقت اگر اجماع در مسائل شرعیه باشد، هر کس مخالف اجماع شود فاسق است. چرا؟ چون در معالم میخوانیم به عقیده شیعه در اجماع قول امام معصوم داخله. مخالفت با معصوم آدم فاسق میشه نمیشه؟ یا گنون فاسق میشه. اما اجماع صنایع، بنایی، نجاری، زرگری، نحو، صرف، انسان مخالف اجماع بشه این فاسق نمیشه. لکن در نزد اهل صنعت میگن این پدر سوخته، چرا با اجماع ما مخالف شد؟ میگن اینی که ابن خباز از استاد خود نقل کرده که برای منادای قریب یا است و همزه برای متوسطه، میگن این خرق اجماع کرده، برخلاف اجماع داره حرف میزند. چون اجماع نحوی این است که همزه برای قریب است. شیخش استادش گفته نه برای قریب نیست، برای متوسطه. این خرق اجماع کرده، یعنی پیش نحوی ها پدر سوخته شده است که برخلاف اجماع حرف میزند، یعنی پاره میکنه. خب یعنی به هم میزنه تقریبا. خب اینایی که منکر معاد جسمانی هستند، روایت داره سه چیز را هر کس منکر شود کافره. یکی مسئله معاد جسمانیه، تا اینو بخوندی. و عرجه بالاش نسخه بدل داره، همون بروحی را نسخه بدله، اساس عرجه بهی بالاش نسخه بروحی از روی همین نظام. یک عده بدبخت پیدا شدن میگن که پیغمبر با جسم خود نرفت معراج. چرا؟ میگن خرق سما ممکن نیست که آسمان را پاره کنن ازش رد بشه کسی، بعد خدا بچسبونه دوباره. خرق این پاره کردن، التیام چسبوندن. میگن معاد جسمانی نیست. چرا؟ چون این جسم بخواد از این سقف بالا بره با سوراخ کنن یا نه؟ این میشه سوراخ کرد، اما میگن آسمان نمیشه سوراخ کرد. لذا منکر شدن معاد جسمانی را. میگن بعد روحش رفت.
رضا اون بیچاره پدر سوخته هرکس بوده بالای بهی مثل بروحی. این منکر معاد جسمانی است که اینو نوشته و هر کس منکر معاد جسمانی بشود این پدر سوخته است. حالا اینا منکر معاد جسمانی نیستن، منکر معراج جسمانی هست. میگن معراج جسمانی نبوده، فقط روح حضرت را خدا برده اون بالاها. میگم نخیر، نفس وجود مقدس با همون لباسهایی که پوشیده بوده با کفس و عمامه و همه رفته بالا. خب مثلا خارج شد. عبارت گوش بده. و هذا را همیشه در مقدمات گفتیم، اسم اشاره به جمیع مطلب میخوره. و هذا یعنی این که استادش گفته که همزه برای نداء قریب نیست، برای متوسطه، و اونی که برای نداء قریب یا است، میگه این مطلب خرق لاجماع نحویین، پاره کرده، خراب کرده اجماع را. پیش نحوی های پدر سوخته است. پس خرق اجماع سبب پدر سوختگی طرف می شود. خرق لاجماعهم. خب گفتیم الف مفرده تأتی علی وجهین. وجه اول چه شد در اخره؟ حرف ندا. و ثانی ان تکون للاستفهام. وجه دویم الف که در لغت عرب می آید این است که الف باشد برای استفهام، ادات استفهام باشه. و ثانی ان تکون اون الف للاستفهام. حالا تا اینجا الف میگیم، الف یا همزه؟ همزه. احسن، اسما بدل شده. نه، در سر 4 فصل که مخیر شدیم 2 رکعت و 4 رکعت با هم فرقی نداره. خب ان تکون للاستفهام، حواس جمع باشه. و حقیقته امثله و شرح. امثله یادت هست یا نه؟ استفهام در لغت چرا گوین؟ طلب فهم. خوب دقت کن آدم، طلب الفهم در خدا محال است. چرا؟ چون طلب الفهم اقرار به جهل است. هر کس استفهام میکند یعنی من جاهلم. میگم آقا ساعت چنده؟ ساعتت نگاه کن. یعنی من میدونم ساعت چنده و میگم نگاه کن ساعت رو، یا نمیدونم. استفهام علامت جهل است و در خدا استفهام غلط است. خوب دقت کن اینها رو بشنو. حالا میگه همزه که برای استفهام می آید، حقیقت استفهام طلب الفهم است. یعنی متکلم جاهله، مطلبی را نمیفهمه، طلب فهم میکنه. این استفهام حقیقی. اما استفهام مجازی که به زودی انشاءالله میرسیم، اون 8 قسم است که انشاءالله میرسیم بهش. پس استفهام حقیقتش طلب الفهم. طلب الفهم در جایی است که متکلم نافهم باشه، یعنی جاهل باشد. عبارت گوش بده. و حقیقته، ضمیر حقیقته را بدن به استفهام. و حقیقت استفهام طلب الفهم. نحو زیدون قائم. من نمیدونم زید قیام کرده در تهران یا نکرده. شما تازه از تهران اومدی، از شما میپرسم آقا زیدون قائم، یعنی من خبر ندارم زید قیام کرده، میگه نه یا میگه بله. پس این طلب کرد فهمیدن قیام زید را. این میدانست سوال کرد یا نمیدانست؟ پس جاهل به مسئله است. نحو زیدون قائم. وقد اجیز الوجهان. از خارج که قبل از درس گفتم بنویسید، برای همین بود. حالا از خارج درس کنم. آقا این قرآن میدونی که چقدر دستکاری درش شده است؟ بگو نمیدونم. برو الان کتاب چاپ کردن که آلا امامن به الرحمن
چاپ شده. کشاف هم که از قدیم چاپ شده بود، اینجا هم تازه افتتش کردن. کتب قرائت کمیابه اینجا، ما خودم 4 تا دارم، بلکه 5 تا از نجف آوردم. اقلا برو آلاء ما من به الرحمانی که تازه چاپ شده، یا تفسیر کشاف که تازه افتاد شده، برو پیدا کن دفتر قصه حضرت مریم و حزی الیکه به جزء النخله تساقط، آیا پیدا کن در المفهرس. در هر دو کتاب، هم در کشاف هم در آلاء ما من به الرحمن، میگه لفظ تساقط را 9 جور خونده اند، 9 جور. چون این در دسته شما را گفتم. همین آیه که الان وارد میشویم، امن هو قانت آناء اللیل، 3 نفر از قراء که اسمش الان میگم حرمیین، یعنی نافع و ابن کثیر، نصاب نخوندی؟ نافع مدنی، ابن کثیر از مکه. این 2 نفر و حمزه، این 3 نفر امن به تخفیف میم خوندن، امن. بقیه قراء به تشدید میم خوندن، امن. جبرائیل کدامش آورده؟ یقینا یکی آورده، خدا که تردید نداره دیگه، که یحتمل امن یحتمل امن. او بلده که چیه، به جبرائیل هم داده همورا. اینها بین خودشون اختلاف دارن. یکی میگه آیه با تشدید میم است، امن. یکی میگه نه، آیه به تخفیف میم است، امن. کتب قرائتی رو باز نگاه کن، اونجا می نویسن شوف این 3 نفر به تخفیف میم خوندن امن، بقیه به تشدید میم خوندن امن. در آلاء ما من به الرحمن اینم داره. آیه را پیدا کن، میگه که این 3 نفر به تخفیف میم خوندن، بقیه به تشدید میم. بنابر به تشدید میم، اصل آیه بود ام، الف و میم و من. خب میم ام در میم من ادغام شد، چی میشه؟ من با تشدید میشه. بنابر قول این 3 نفر، حمزه تنهایه، من لفظ من میمش تشدید برداره نیست. حالا که این فهمیدی که این 3 نفر میم را تشدید نداده اند، یعنی تنها حمزه لفظ ام نبوده که ادغام شده باشد، میگه بنا بر قرائت این 3 نفر حمزه امن هم احتمال داره حرف ندا باشه، هم احتمال دارد ادات استفهام باشد. عبارت بین اجیز الوجهانه، و به تحقیق اجازه داده شده هر دو وجه. هر دو وجه کدوم بود؟ ندا. در قرائت که؟ در قرائت حرمیین و حمزه که اینا چی جور خونده بودن؟ به تخفیف میم. اما در قرائت اونا که حمزه نیست، اونا چیه؟ ام که به ما ربطی نداره، ما داریم حمزه رو میخونیم. پس در قرائت این 3 نفر اجازه داده شده هر دو وجه، یعنی اجازه داده شده که حمزه ندا باشه، اجازه داده شده که حمزه استفهام باشد. وقد اجیز الوجهانه، و به تحقیق اجازه داده شده هر دو وجه، یعنی ندا بودن و استفهام بودن، فی قرائت الحرمیین. حرمیین نافع یکی، ابن کثیر هم یکی. در نصاب میگه نافع مدنی، ابن کثیر از مکه. مدینه و مکه حرمند، حرم رسول خدا، حرم ذات اقدس الهی. و حمزه اهل مکه نیست، اهل مدینه هم نیست. اجازه داده شده
در قرائت حرمیین و همزه چه اجازه داده شده؟ امن بالای کتاب شما میم تشدید داره یا نداره؟ بله تشدید نداره. بله به نون کاری نداریم که، پس او تشدید زیادیه، خطش بزن. او جزم اگر باشه خوبه اینجور. امن امن هو قانتون آناء اللیل و کون را بزن به اون. بله خب اجیز الوجهان فی قرائت حرمیین و همزه در کجا؟ امن یعنی اونها خونده اند به تخفیف میم. خب به تخفیف میم که خونده شد همزه چه کاره؟ گفتن جاز الوجهینه. بعضی گفتن حرف ندای همزه امن، بعضی گفتن ادات استفهام است. و کون الحمزه فیه للنداء هو قول الفراء. اونه که میگه همزه حرف نداء جناب فراء است. فراء میگوید این همزه امن همزه نداء است. این فتوای فراء. جماعت دیگر گفتن نه، همزه استفهام است. حالا اینجا من ناچار یک حکایتی باید بگم بقیه مطلب ببینیم چطور میشه. ما در یک مملکت خارج ایران و عراق بودیم. آیت الله اصفهانی اعلی له مقامه فوت کرد. اونجا برای ما تلفن کردن که آقا فوت کرد. خب حالا باید مرجع معین کنیم. بعد من حرکت کردم بیام نجف. علمای اونجا جمع شدن گفتن فلانی شما ساکن نجف هستی، اهل خبره هستی، اونجا میریم مرجع برای ما معین کن. ما آمدیم قم نجف. بعد آمدیم درس همه آقایون رفتم، اونایی که احتمال مرجعیت درشون بود. بعد درس همه را دیدم و بالاخره انتخاب کردم یک آقای را که ایشون اعلمه. حالا از کجا ما فهمیدم؟ او دیگه معلومه، چون مسائلی که طرح میشد درس خارج ادله اینها را نگاه میکردم که ادلهشون صحیحه، در این فتوا صحیح نیست. حالا جناب فرا میگه همزه امن حرف چیه؟ ندا. دیگران میگن همزه استفهام است. حالا ببینیم کدام اعلمه. فرا اعلمه که میگه همزه نداء یا دیگران؟ این انشاءالله فردا میفهمیم.